سلام، من مهران ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشنز از تورنتو کانادا. در خدمتتون هستم با مکس ماندی 16 سپتامبر 2024. در هفته که گذشت دیدین که سرما خوردم، صدام گرفت، عینکم شکست، تصادف کردم، داشتم میفتم تو مرداب. نه شوخی کردم، تو خوشبختانه تو مرداب نیافتادم، ولی دیگه ادامه برنامه رو با هم دیگه میریم. امروز می‌خوایم 3 تا موضوع رو صحبت کنیم. موضوع اول می‌خوایم در مورد غول مرحله آخر صحبت کنیم که آقای ترودو هفته گذشته در گردهمایی حزب لیبرال در بریتیش کلمبیا رونمایی کرد. موضوع دوم باز هم در مورد مورگیج می‌خوایم صحبت کنیم که آیا ریت‌های شناور یا وریبل بهتره امروز یا نرخ‌های فیکس. و موضوع سوم هم اینه که آقای ترودو وقتی که تو بریتیش کلمبیا بودن رفتن یه معبد هندی ها رو بازدید کنن که ویزیت خیلی جالبی بود که با همدیگه نگاهی هم به اون در حقیقت ویزیت آقای ترودو میندازن. پس بریم مکس مانده این هفته رو با هم ببینیم. اول از همه جهت اطلاع، برنامه این هفته رو در یکی از لیستینگ‌های جدیدمون که یه تان‌هاوس 3 خوابه با فینیش بیسمنت تو نیو مارکت هست داریم اجرا می‌کنیم که یه توری هم از اینجا بهتون بدیم. این تان‌هاوس زیبا و خوش قیمت پشت همین آپر کانادا مال و در حقیقت کاسکو هست توی نیو مارکت که واقعا من نگاه کردم با 8 دقیقه پیاده روی شما میتونید برید آپر کانادا مال به 3 تا سوپرمارکت بزرگ کاسکو، سوپر استور، والمارت پیاده دسترسی داشته باشید و انگار که مثلا توی میدون صنعت یا میدون نمیدونم سعادت آباد کاج نمیدونم اونجوری دارید زندگی میکنید. از در خونتون که بیاین بیرون پیاده میتونید تمام خریداتون رو بکنید. به اضافه اینکه آپر کانادا مال با 240 تا مغازه هم دم دستتون هست که برندهای مختلفی رو داره که اگه دوست داشته باشین اونجا هم میتونید کار کنین، هم میتونید خرید کنین، هم میتونید برین بشینین اونجا کافی بخورین، آب و هواتون عوض بشه تو این هوای زمستونی تورنتو. تا این خونه زیبا هنوز فروش نرفته با افسانه از خرید 416 999 95 92 همکار من که بیش از 20 سال سابقه داره در کار ریل استیت و تخصصش فرست تایم بایرا هست، یعنی خریداران بار اولی هست، باشون تماس بگیرید تا براتون یه شوینگ بکنه و این خونه رو نشونتون بده. همونطوری که هفته گذشته اگه خاطرتون باشه گفتیم آقای جک خان ائتلافش رو با آقای ترودو شکست و سیاست کانادا رو وارد مرحله حساس و جدیدی کرد. بعد از شکست این ائتلاف امروز که دوشنبه 16 سپتامبر هستش و مجلس کانادا بعد از مجلس عوام که بعد از چند هفته تعطیلات تابستونی تازه داره باز میشه، هر طرحی لایحه‌ای که بره توی مجلس و رأی اعتماد نیاره میتونه دولت آقای ترودو رو در حقیقت سرنگون کنه به شرطی که آقای NDP یعنی جگمیت سینگ با آقای پیر پالیف هم رأی بشه و رأی در حقیقت عدم اعتماد به دولت آقای ترودو بده. اگر این اتفاق بیفته اسنپ الکشن یا در حقیقت انتخابات زود هنگام در کانادا برگزار خواهد شد که طبق نظرسنجی‌ها فعلا توی نظرسنجی آقای پیر پالیف با حدود 48% در حقیقت پیشتاز این رقابت هست، بعدش آقای ترودو هستش و آقای جک خان و دیگران. اما این احتمالش چقدر هستش که دولت آقای ترودو رأی عدم اعتماد بیاره و آقای جک سینگ در حقیقت ایشون رو حمایت نکنه که آقای داگفورد تدیبر استان اونتاریو جواب این سوال رو میده. Well, as far as I'm concerned, MP Singh he's just blowing smoke. There's nothing more important to these greedy politicians than collecting a pension. And he was elected in October 2019, and October 19th, 2019. And I'll be floored, and I'll stand up here and apologize to all the greedy politicians if he calls the election early. But let's face it, he wants his pension. He's not going anywhere until October, let's say 20th, 2025. Because there's him and a whole bunch of other politicians that want to grab the taxpayers' money. So my bet
is he's not doing anything. He's just putting on a big show like he has for the last number of years there. عملا اگه دقت کنید اصطلاح بلونگ اسموک توی انگلیسی یه جورایی به معنی خالی بندی و قمپوزدر کردن و ایناست. آقای داکفورد میگه که آقا این آقا تا اون پنشن 2.2 میلیون دلاریش رو نگیره این ملت رو خلاص نمیکنن. یعنی یک کشور G7 با 40 میلیون جمعیت همه آویزون این آقا هستن، گروگان بازنشستگی این آقا هستن که این آقا بازنشستگی 2.2 میلیون دلاریشو بگیره و ما رو خلاص کنه و بذاره انتخابات انجام بده. هفته گذشته حزب آقای ترودو یعنی حزب لیبرال یه گردهمایی رو در بریتیش کلمبیا داشتش، گردهمایی چند روزه که همه انتظار داشتن با توجه به اینکه جگمیت خان در اول هفته ائتلافش رو شکسته بود کلی سوال جواب ازش بکنن و کلی در حقیقت فشار بیارن روش. ولی آقای ترودو خیلی باهوش‌تر از حرف است و جهت حواس پرت کردن همکاران و تغییر موضع یک قول مرحله آخر رو کرد در حقیقت گردهمایی. اون قول مرحله آخر کی بود؟ اعلی حضرت، قدر قدرت، قوی شوکت، همایون فال، فراغ بال، جهانگیر شاه نزول اجلال می‌فرمایند. بله، این قول مرحله آخر کسی نبود به غیر از آقای مارک کارنی. اگه توی کشور G7 باشی و بخوای در مورد اقتصاد و بانک و سیاست مالی پولی و کلان صحبت کنی هیچ کسی خفن‌تر از آقای مارک کارنی پیدا نمی‌کنی، برای اینکه سابقه ریاست بانک مرکزی کانادا و سابقه ریاست بانک مرکزی انگلستان رو داره. دو کشور G7 ایشون رئیس بانک مرکزیش بوده برای مدت طولانی، نه مثلا یه روز دو روز، هر کدومش در حد 4-5 سال بوده. ایشون هم تحصیل کرده هاروارد، هم تحصیل کرده دانشگاه آکسفورد. یعنی رزومه اینو بذاری رو سنگ پای قزوین ذوب میشه میره پایین. یعنی چجوری بگم، هر چقدر که خانم کریستیا فریلند وزیر اقتصاد ما با اقتصاد بیکان است و سواد اقتصادی نداره، اصلا تجربه اقتصادی نداره، ایشون در حقیقت در نقطه مقابلش قرار داره. حالا آقای ترودو ایشون رو آورده و یه سمتی به ایشون داده به عنوان مشاور اقتصادی و اینا که در حقیقت به حزب لیبرال این مشاورهای اقتصادی رو بده و قرار هم نیست که پول بگیره. اینجا هم دقت کنید، قرار هم نیست پول بگیره چون ایشون اصلا جزء کابینه و جزء دولت نیستن و مسئله اینجاست چون اگر عضو دولت بودن طبق قانون باید تمام دارایی‌هاشون و حساب‌های بانکیشون رو در حقیقت مال خودشون و نزدیکانشون و سهام‌های شرکت‌ها که عضوش هستن و سهام دارن رو بعد اعلام می‌کردن. ولی ایشون چون پشت ماجرا هستن و عضو رسمی دولت نیستن و به عنوان مشاور اون گوش موشا دارن میپلکن، عملاً لازم نیست اینا رو اعلام کنن. تا اینجاش هیچ مشکلی نداریم، همه چی به نظر خوب میاد. یک آدم باسواد، یک آدم خیریه، اومده نشسته بغل آقای ترودو، میخواد یه در حقیقت مشاوره اقتصادی با آقای ترودو و حزب لیبرال بده. ضمن اینکه ایشون رابطه خیلی خوبی هم با خانم کریستیا فریلند داره، طوری که خانم کریستیا فریلند یه بار تو مصاحبه‌اش گفت که مارک کارنی پدرخوانده یکی از بچه‌های منه و ما مرتب با هم دیگه تلفنی داریم صحبت می‌کنیم. So have you spoken with him? I speak with Mark often. About that? I speak with him often. He's actually my son's godfather. یعنی یه جورایی نتیجه میگیریم که از این به بعد سیاست‌های رسمی دولت کانادا رو آقای مارک کارنی اون پشت زنگ میزنه، صبح به صبح تلفن میزنه میگه کریستیا این کارو بکن اون کارو بکن، راهنمایی میکنه و اینا سیاست‌های آقای مارک کارنی رو از زبان خانم کریستیا فریلند انجام خواهند داد. یه سری اومدن میگن آقا این پازلا رو که کنار هم میذاریم متوجه میشیم که آقای مارک کارنی سهامدار چندین شرکت بزرگ نفتیه که در حقیقت سودش کجاست؟ سودش از اینجاست که شرکت‌های نفتی رو تو کانادا به نام حفظ محیط زیست در حقیقت بخوابونه که شرکت‌های نفتی در امارات متحده و عربستان در حقیقت رشد کنن و اون شرکت نفتی ایشون خرید بکنن. یعنی در حقیقت سهام شرکت ایشون بالا میره به خاطر اینکه اونجا توی عربستان و دبی اونا مشتریاش هستن و اونها تولید بیشتری خواهند داشت. من رفتم یه سرچ کردم، یه ویدیو مال چند سال پیش پیدا کردم که آقای پالیو ایشون رو در حقیقت چارمیخ کرد یه گوشه و بهش گفتش که شما تضاد منافع داری و داری تو اون شرکت‌های نفتی توی عربستان و امارات متحده داری سود می‌کنی و این سود رو از کجا می‌کنی؟ از این که صنایع نفتی کانادا رو در حقیقت داری شاتداون می‌کنی به نام حفظ محیط زیست.
And yet your company has invested billions of dollars in oil companies in both Brazil and the UAE to buy pipelines. You bought billions of dollars of pipelines as a company in the last 5 years. Do you support those investments? Mr. Poilievre, there is a global energy system, and one of the issues, I'm trying to explain a bit of how the economy works. One of the Thank issues, you so much. It may help. One of the issues for this committee in thinking about a sustainable transition. Do you support it? Where is Canada's role in those as energy transitions from fossil fuels to renewables? And in different jurisdictions, into different geography, it matters. It matters, and this is a fundamental point. Yeah. No, I'm sorry. This is a fundamental. You're finally getting to a point You've exceeded that the is time. relevant to this committee's inquiry. What you're saying is you oppose pipelines in Canada, but you support them in the UAE and in Brazil. That's what you've actually said. There are specific. That's your double standard. It is not a double standard. It is a double standard. No, it's not. You make billions of dollars off foreign pipelines, and you shut them down here at home, putting our people out of work. That you are a representative of the Canadian people, and one of your responsibilities, including at this committee, is to fight for Canadian jobs, and not foreign jobs like you. Exactly, to fight for Canadian jobs, and the types of Canadian jobs that are durable and are going to move forward. Right. I grew up in Alberta. I know the innovative nature of that. Well, go try to give that answer back in Alberta, because I grew up there too, and I can tell you the people. I can tell you the people of Alberta would be ashamed with the answer you just gave. That you would give billions of dollars to foreign pipelines, while not allowing Canadians to build pipelines here at home. That is the kind of elite Davos hypocrisy. حالا ببینیم که آیا این غول مرحله آخر آقای مارک کارنی واقعا این کشتی شکسته آقای ترودو رو نجات خواهد داد یا نمیتونه اونم نجات بده. به هر صورت آقای مارک کارنی انقدر رزومش قوی هست که به عنوان کسی که بعد از آقای ترودو رهبری حزب لیبرال رو به عهده خواهد گرفت هم نام برده میشه. حالا ببینیم که آینده چی میگه. اگه تا اینجا برنامه رو خوشتون اومده لطفاً لایکش کن، برای دوستاتون بفرستین، برامون کامنت کنید که نظر شما در مورد آقای ترودو چیه. آیا آقای ترودو باقی خواهند ماند تا الکشن دیگه، یا اینکه در حقیقت انتخابات زود هنگام خواهیم داشت و احتمالاً دولت عوض خواهد شد. اما موضوع دوم اینه که با توجه به اینکه یک هفته از در حقیقت پایین آوردن نرخ بهره توسط بانک مرکزی کانادا گذشت، حالا اکونومیست‌ها و اعدادی که در مورد رقم بیکاری در استان اونتاریو مخصوصا بیرون اومده که بالای 8% دارن میگن که آقا اقتصاد ما مثل اینکه کله کرده بره پایین، و در نتیجه احتمال میدن که بانک مرکزی کانادا شروع کنه ریت ها رو خیلی سریعتر کات کردن و پورشن های بیشتری کات کردن. I saw 2 senior economists late this week predict that the Bank of Canada, if the economy worsens substantially, unemployment grows substantially, Bank of Canada could go all the way to 2%, not 3%, not 2.5, not 2.75, all the way down to 2. Like, this is my certain belief. We will have a radically reduced prime rate in Canada because the banks match move for move with the Bank of Canada, the commercial banks match. It's going to be a lot less. So that means consider the variable rate today. You must consider the variable rate. اینه که در مورد نرخ وام مسکنی که میخوایم بگیرین، احتمالاً امروز وام مسکن 3 سال 5 سالتون تو حدود 4%، 4 خورده‌ای خواهد بود، ولی مطمئن باشین اگر که وام مسکن وریبل بگیرین، یعنی نرخ شناور بگیرین، با توجه به وضعیت اقتصادی که داره پیش میاد، احتمالاً نرخ کات‌ها، ریت کات‌های بیشتری در آینده خواهیم داشت و خیلی زود نرخ بهره‌های ثابتی که امروز شما برای 3 سال یا 5 سال دارین میگیرین و در حقیقت بیت میکنه. شاید توی 6 ماه، توی 1 سال دیگه نرخی که دارید خواهید داد از اون پایین‌تر خواهد بود. اینه که همیشه میگم اگر که میتونید یه ذره ریسک بردارین، برین نرخ وریبل بگیرین. اگه واقعا آدم اهل ریسک نیستین، برین نرخ فیکس بگیرین و خیالتون راحت باشه که 3 سال چه رقمی خواهید داشت و بعدا هم نمیان پشیمون بشین که آقا الان نرخ بهره اومده پایین، من هنوز دارم بالا میدم چون نرخ من فیکسه. به هر صورت من کارم خرید، فروش، اجاره و وام مسکن توی تورنتو کانادا بیشتر از 15 سال. اگه سوالی داشتین در مورد خونه‌تون، خریدش، فروشش، اینا میتونین با من تماس بگیرین یا بهم زنگ بزنین 416 880 68 34
یا اگر که فرصت دارید برید توی وبسایت meetmax.ca، اونجا سر فرصت یک قرار ملاقات حضوری یا آنلاین در تایمی که خودتون دوست دارید بوک کنید. به صورت 1 ساعت میتونید با هم دیگه مشاوره داشته باشید. و اما موضوع سوم، آقای ترودو که گفتیم توی بریتیش کلمبیا رفته بودن در حقیقت لیبرال ریتریت، در حقیقت گردهمایی حزب لیبرال، اونجا در شهر سری رفتن یه دونه تمپل یا معبد هندی اونجا رو بازدید کنن و ایشون چون میدونن که تعداد مهاجرین هندی که آوردن زیاده و قسمت عمده از این مهاجرین جدید که ایشون در دورانشون آوردن هندی هستن و به ایشون رای خواهند داد، خیلی علاقه‌مندن که با هندی‌ها رابطه خوبی داشته باشن. اینه که رفتن این معبد رو نگاه کنن ببینن چه خبره، که با هم دیگه ویدیوشو می‌بینیم. فقط چون ویدیوش یه خورده لغتایی که توش هست شاید شما نفهمید، ما این رو صداگذاری کردیم واسهتون، با هم دیگه این رو نگاه می‌کنیم که ترجمهش رو ببینیم. آقا وایسا هول نده داش، وایسا یه عکس بگیریم، یه عکس بگیریم. آقا هول نده، مؤدب باش، هول نده، آقا دستتو بیار بیرون بابا، خود خار مادر مگه نداری؟ عجب وضعی آقا، برو کنار آقا، هول نده آقا، نگاه کن دستش کرد تو جیب من. ای بابا آقا یه عکسم با این بندازیم. آقا راه بده بریم، آقا راه بده، هول نده داداش، هول نده، مؤدب باش، هول نده، مؤدب باش. بچه شما اونور برین، از اون ور برین، من در میرم میام، شما برین اونور. امیدوارم از برنامه هفته ما خوشتون اومده باشه. تا مکس ماندی دیگر، خدا نگهدار. اما احتمال گفتی این که گفتی یعنی چه؟ آقای ترودو و حزبش کجا خواهند رفت؟ اتفاقاتی که چرا شبیه نگاه داشت، چرا اینقدر میپیچونی، چرا اینقدر میزنی به شاخه، چرا این کارو میکنی به من؟ کیه؟ خریداران بار اولی هست، باشون تماس بگیرید که براتون یه شوینگ بوک کنه، یک شوینگ بوک کنه و بوک کنه. دیگه خیلی خراب شد.